توی این مسئله یک قطعه داده شده، یک تجهیزی داده شده که برای نگهداری چوب‌ها به کار میاد. میگه اگر یک تکه چوب رو این قطعه نگه داشته باشه، با صفر کردن این پیچ چوب به این قطعه نیروهای پی و پی پریم رو وارد میکنه. میگه اگر مقدار نیروی پی 400 نیوتن باشه، بیایید و تنش رو تو نقطه آ و دی محاسبه کنید و بعد هم میگه محل تار خنثی رو به دست بیارید. خب همینطور که داره این قطعه به چوب نیرو وارد میکنه، چوب هم عکس العمل نشون میده و باعث میشه که این قطعه تحت کشش قرار بگیره. منتهاش نیروهایی که اینجا هستن روی سطح مقطع سکشن آ که سطح مقطع رو داده، تأثیری که میگذارن اینه: یکی اینکه سطح مقطع تحت کشش قرار میگیره به خاطر نیروی پی، دو تحت خمش هم قرار میگیره به این شکل که قسمت بالا رو تحت کشش قرار میده و قسمت پایین رو تحت فشار. خب اول من باید یه مرکز سطح این قطعه رو پیدا بکنم، این مساحت رو پیدا بکنم تا بتونم گشتاور رو روی مرکز سطح قرار بدم. خب پس اول بریم مرکز سطح رو حساب بکنیم. برای این سطح من وای رو میگیرم اینجا و می نویسم وای بار برابر با سیگما آی آی وای آی تقسیم بر سیگما آی آی. خب وای بار میشه چی؟ سطح رو تبدیل میکنیم به دو تا سطح، یکی سطح بالا یکی سطح پایین. سطح بالا مساحتش میشه 4 ضرب در 10 ضرب در وای بار فاصله مرکز سطحش تا مبدأ ما میشود 20 منهای 2 میلیمتر. 20 منهای 2 میلیمتر نصف 4 میشه 18 به اضافه سطح پایین. سطح پایین مساحتش چقدر هست؟ 16 میلیمتر، یعنی 20 منهای 4 16 میلیمتر ضرب در عرضش رو هم داریم 4 میلیمتر. مرکز سطحش هم وسطش خواهد بود تا پایین میشود 8 میلیمتر فاصلش. تقسیم بر کل مساحت ها 4 ضرب در 10 به اضافه 16 ضرب در 4. اگر مرکز سطح رو حساب کنیم مقدارش میشه 11.85 میلیمتر. یعنی مرکز سطح توی فاصله 11.8 میلیمتری از پایین قرار داره و خب فاصلش رو تا بالا اگر بخوایم پیدا بکنیم میشود، پس این فاصله 11.85 فاصلش تا بالا میشه 20 منهای 11.85 که میشه مقدارش 8.15 میلیمتر. پس فاصلش تا بالا 8.15 شده. خب این مال مرکز سطح. بریم مساحت این سطح رو حساب کنیم. توی روابط بعدی کارش داریم. مساحت سطح هم میشه 10 ضرب در 4 به اضافه 16 ضرب در 4. مساحت رو اگر حساب بکنیم میشه 104 میلیمتر مربع. مومان اینرسیش رو هم حساب بکنیم. مومان اینرسی سطح بالا، سطح شماره 1 میشه 1/12 10 ضرب در ارتفاعش که 4 هست به توان 3. نیاز به انتقال هم داره چون من موان‌نویسی رو حول مرکز سطح خودش حساب کردم، در صورتی که حول مرکز سطح جسم بایستی حساب بکنم. خب فاصله دو تا محور رو بایستی حساب کنیم و جایگذاری کنیم. مساحتش می شود 4 ضرب در 10 مساحت بالایی، سطح بالا، ضرب در فاصله دو تا محور. خب فاصله دو تا محور چقدر هست؟ فاصله محور تا لبه بالا 8.15 بوده و بایستی 2 میلیمتر نصف 4 تا ازش کم بکنیم. پس فاصلش تا فاصله این دوتا محور می شود 6.15. پس ضرب در 6.15 به توان 2 به اضافه. خب سطح پایین، سطح شماره 2 1/12 عرضش که 4 ارتفاعش هم 16 بوده به اضافه مساحتش 4 ضرب در 16. خب فاصله مرکز سطحش که یه همچین جایی هست تا مرکز سطح کلی، این فاصله رو میخوایم. خب فاصله مرکز سطح کلی تا پایین 11.85 بوده. این مستطیل هم چون ارتفاع 16 هست نصفش میشود 8. پس 11.85 منهای 8 این فاصله رو به ما خواهد داد. 11.85 منهای 8 میشود 3.85. پس ضرب در 3.85 به توان 2. میتونیم کلش رو توی 10 به توان منهای 12 ضرب کنیم که
تبدیل بشه به متر به توان 4. موانع رو اگر حساب کنیم مقدارش میشه 3.88 ضرب در 10 به توان منهای 9 متر به توان 4. خب حالا موانع رو حساب کردیم، میتونیم بریم تنش ها رو برای همه نقاط به دستش بیاریم. خب برای شکل رو تمیزش بکنیم، برای نقطه نقطه آ این بالا هست، میدونیم که تحت کشش به خاطر نیرو قرار میگیره، پس یه مقدار تنش کششی داره و همینطور تحت کشش قرار میگیره به خاطر گشتاوری که بهش وارد میشه، چون قسمت بالا تحت کشش قرار میگیره به خاطر گشتاور، قسمت پایین تحت فشار، پس به اضافه MC آیون بایستی بشه. خب ابتدا بریم گشتاور رو حساب کنیم. گشتاور میشه حاصل ضرب نیرو در بازو فاصله تا مرکز سد. خب فاصله تا مرکز سد چقدر هست؟ یه 50 میلیمتر داریم. یه فاصله بالا تا مرکز سد هم که 8.15 هست. پس فراموش نکنیم که E یا میزان انحراف نیرو از مرکز سد میشه 50 به اضافه 8.15 که میشه 58.15 میلیمتر. خب پس جایگذاری بکنم. نیرو رو داشتیم 400 نیوتن، مساحت رو داشتم 104 10 به توان منهای 6 برای اینکه تبدیل بشه به متر مربع، به اضافه M گشتاور میشه مقدار نیرو ضرب در میزان انحراف، یعنی ضرب در 58.15 10 به توان منهای با 3 برای اینکه تبدیلش بکنیم به متر، تقسیم بر ضرب در این گشتاور ضرب در C فاصله رو داریم 8.15 پس ضرب در 8.15 10 به توان منهای 3 این شد گشتاور و این هم C. تقسیم بر آی موانع رو هم داریم 3.88 10 به توان منهای 9. اگر گشتاور رو مقدارش رو حساب کنیم می شود 52.6 مگا پاسکال. این تنش نقطه آ. بریم سراغ تنش نقطه دی، سیگمای دی. سیگمای دی به خاطر نیرو تحت کشش قرار میگیره و به خاطر خمش تحت فشار قرار میگیره، پس منهای MC آیون بایستی باشه. خب نیرو رو داریم 400، مخرج مساحت رو داریم 104 10 به توان منهای 6 منهای، خب گشتاور مقدار نیرو ضرب در بازوش 58.15 10 به توان منهای 3 ضرب در، خب فاصلهش رو داریم 11.85 10 به توان منهای 3 تقسیم بر مومان اینرسی 3.88 10 به توان منهای 9. خب میتونیم مقدار تنش رو این پایین برای نقطه دی حساب کنیم. مقدار تنش میشود تقریبا منهای 67 مگا پاسکال. خب مقدار تنش تو نقطه آ و بی پیدا شد. حالا تار خنثی رو میخواد پیدا کنیم. خب تار خنثی جایی که تنش صفر باشه، میتونیم یکی از این تنش ها رو مثلا برای قسمت کششی مساوی صفر قرار بدیم. پس میگم سیگمای کششی یا سیگمای آ که مساوی پی به آ به اضافه MC آیوم هست رو مساوی صفر قرار میدم. ببینیم چه اتفاقی میفته. خب می نویسم پی به آ منهای M گشتاور میشه نیروی ضرب در فاصله، ضرب در مثلا E بذاریم اسمش رو، E فاصله در اصل نیروه تا محلی که میخوایم، تا محل به اصطلاح قرارگیری گشتاور، ضرب در C رو نداریم یا فاصله به جای C Y بگذاریم که اشتباه نشه، Y فاصله که میخوایمش، تقسیم بر I مومان اینرسی مساوی صفر. خب میتونیم از این رابطه P به A رو ببریم سمت دیگه، تساوی میشه P به A برابر با P E Y تقسیم بر I. این P ها از طرفین ساده میشه و میتونیم مقدار Y رو به دست بریم. مقدار Y میشود منها، این هم به اضافه اینجا داشتیم، این سمت تساوی منها میخواد، وقتی که پی به آ رو ببریم سمت دیگه تساوی علامت منفی پیدا میکنه. خب منهای
منهای P منهای I تقسیم بر I ضرب در E خواهد بود. مقدار Y رو اگر بخوایم پیدا کنیم. خب I رو داریم، مقدارش رو، مقدار I هست 3.88 ضرب در 10 به توان منهای 9. مقدار R رو داریم، چقدر هست؟ 104 ضرب در 10 به توان منهای 6 هم میذاریم برای اینکه تبدیلش بکنیم به متر. و مقدار E یا خروج از مرکز رو داریم که مقدارش بود 58.15 ضرب در 10 به توان منهای 3. اگر این مقدار رو حساب کنیم، مقدارش تقریبا می شود 6.42 ضرب در 10 به توان منهای 4 متر، یا به اصطلاح 64 میلی متر، منهای 64 میلی متر. خب این یعنی چی؟ یعنی از نقطه‌ای که مرکز سطح انتخاب شده لازمه که منهای 6 بیایم پایین‌تر. پس میتونیم بگیم که محل Y یا محل C برای اینکه تار خنثی باشه میشه 11.846 عدد 11.85 یعنی فاصله ای که اینجا داشتیم 6 دهم بایستی بیایم پایین. 11.85 یا 846 دقیقش منهای با ممیز 64. اگر این رو حساب بکنیم مقدار دقیقش میشه 11 و تقریبا 0.2 میلی متر، یعنی تقریبا مرکز سطح، تقریبا تار خنثی حدودا 6 دهم پایین تر از مرکز سطح قرار داره. تقریبا 11 و 2 دهمی از پایین محل تار خنثی خواهد بود.